سلام میگم به همه دوستان و همراهان عزیزم و خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستان و عزیزانی که جدیداً به جمع ما اضافه شدن. امیدوارم درخت پشتکار و تلاشتون به ثمر برسه و بتونید نتیجه موفقیتی که همیشه در ذهنتون بوده و پرورش میدادید رو ببینید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون هست، نیت کاری، تحصیلی، ازدواج، هر نیتی که دارید انجام بدین. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حضرت حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. دلم رمیده شد و غافلم من درویش، که آن شکاری سرگشته را چه آمد پیش. چو بید بر سر ایمان خیش می لرزم، که دل به دست کمان ابرویست کافر کیش. خیال حوصله بحر می پزد هیهات، چه هاست در سر این قطره محال اندیش. بنازم آن مژه شوخ عافیت کش را، که موج می زندش آب نوش بر سر نیش. ز آستین طبیبان هزار خون بچکد، گرم به تجربه دستی نهند بر دل ریش. به کوی میکده گریان و سرفکنده روم، چرا که شرم همی آیدم ز حاصل خویش. نه عمر خضر بماند نه ملک اسکندر، نزاع بر سر دنیای دون مکن درویش. خزانه‌ای به کف آور ز گنج قارون بیش. خب دوستان، باید بگم این غزل حضرت حافظ در اوایل حکومت امیر مبارزالدین و هنگامی که شاه ابو اسحاق متواری بوده سروده شده و حافظ اون رو شکاری سرگشته خطاب میکنه. بیت دوم از ابیات عاشقانه مشهوره که معشوق با زیبایی و کمان ابروهاش دل و دین عاشق رو ربوده. اما در تفسیر این غزل حضرت حافظ میگه زمانی که شما نیت کرده بودید برای گرفتن این فال، یک تشویش و دلهره‌ای داشتید، اما بدونید که سرنوشت شما چیزی جز تجسم عملکردتون نیست. در واقع خیلی از اتفاقاتی که در زندگی همه ما میفته نتیجه اعمال خودمون هست. توجه داشته باشید که عمر در گذره، پس فرصتها رو از دست ندید. اگر خطایی ازتون سر میزنه، اگر اشتباهی انجام میدید و اتفاقات بدی در زندگیتون میفته، اونها رو حساب بدشانسی نذارید. خوب فکر کنید ببینید کجای کارتون ایراد داره که این اتفاقات براتون میفته. خیلی به کم و زیاد زندگی اهمیت ندید و به اون چیزی که دارید بها بدید و از اونها استفاده بکنید. قارون با همه ثروتش هرگز نتونست آرامش رو جز در سایه خداوند پیدا بکنه. پس شما هم یاد خداوند رو در دلهاتون زنده نگه دارید و از یاد خداوند غافل نشید. تصمیم گیری در یک مورد خاص براتون سخت شده و سر دوراهی موندید. همه کارها رو برای خودتون سخت گرفتید و از انجام دادنشون ناامید میشید. فکر میکنید تا حالا زنده بودنتون و کار کردنتون خیلی ثمره‌ای نداشته و تلاش هایی که انجام دادین هدر رفته و فکر میکنید در حال گول زدن خودتون هستید. هرچی میدوید به جایی نمیرسید. بدونید از هر جا که شروع کنید برای شما منفعت داره. گاهی وقتها زمان میبره تا شما نتیجه تلاشاتون رو ببینید. فکر نکنید که الان اگر به چیزی که میخواستید نرسیدید باید از تلاشتون دست بکشید و دیگه اقدامی انجام ندید. به تلاشتون ادامه بدید و مطمئن باشید که برای شما اتفاقات خوبی خواهد افتاد.
با تجربه‌ای که به دست آوردید تصمیم بگیرید. اگر کاری انجام دادید که باعث شده در اون راه تجارب زیادی کسب بکنید، از اون تجربه استفاده بکنید، تصمیم درست رو بگیرید و راهتون رو انتخاب بکنید. بدونید که خداوند در این راه یاری رسان شما هست و به شما کمک میکنه. مدتی هست که در کار دلتون موندید و نمیدونید که باید چه تصمیمی بگیرید. قصد قدم گذاشتن در راه عشقی رو دارید که به طرف مقابلتون اطمینان کامل ندارید و از عاقبت کارتون میترسید. بدونید که عمر محدود و کوتاهه. فرصت از دست میره، زمان رفته بر نمیگرده. پس به جای دلمشغولی های کاذب، به جای فکرهای منفی، دست به یک تلاش بزرگ بزنید تا به هدفتون برسید. چون برای رسیدن به این نیت باید به قول معروف یک خزانه‌ای پر از تلاش و همت داشته باشید تا بتونید به چیزی که در دلتون هست برسید. اعتمادتون رو از دست دادید و در مورد مسئله‌ای با تردید نگاه میکنید. در درونتون، در وجودتون، در ذهنتون یک جدایی سخت رو شروع کردید. سعی کنید به خودتون متکی باشید. تمام جوانب کاری که قرار هست انجام بدید و در ذهنتون هست رو در نظر بگیرید. اون موقع دست به اقدام بزنید. عجله هم نکنید. همونطور که گفتم همه جوانب رو در نظر بگیرید. خوب و بد رو تشخیص بدید. در واقع کفه خوب و بد این کار رو در نظر بگیرید، بعد اقدام بکنید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حضرت حافظ میگه ظاهراً شخصی در ذهن شما هست یا بهش عشق می‌ورزه یا در رابطه‌ای با شما هست که از شما دوره، اما آرام و قرار رو از شما گرفته. دل در گروه این شخص دارید. درسته که در واقع میگن آدم عاشق کور هست و کر، اما باید از قدرت عقلتون استفاده بکنید. با یکی از دوستانتون که دلسوز شما هست مشورت بکنید و در این راه و در این عشق از ایشون راهنمایی بخواید. اگر به تازگی کاری رو شروع کردید و نگران عاقبتش هستید، باید بدونید که این کار برای شما کار مناسبی هست و نگرانی و تردید رو از دلتون بیرون بکنید. حضرت حافظ داره بهتون توصیه میکنه اگر کسی در زمینه خاصی به شما وعده و وعید داده که کاری براتون انجام میده، بهتره به وعده و وعیدهای دیگران دل نبندید و از کسی توقع نداشته باشید. همه اون چیزی که میخواید براتون درست میشه، براتون اتفاق میفته، اما خودتون باید دلسوز خودتون باشید. خودتون باید برای خودتون قدم بردارید و نباید منتظر کسی باشید که بیاد اوضاع رو برای شما سر و سامان ببخشه. در مورد نیتی که دارید، حضرت حافظ میگه برای هر کاری باید پختگی و آمادگی لازم رو داشته باشید و در واقع یک اقدامات اولیه‌ای انجام بشه. نمیدونم شنیدین یا نه که میگن بر اثر صبر نوبت ظفر آید، یا میگن گر صبر کنی ز غوره حلوا سازی. در واقع منظورش اینه که برای نیتی که دارید عجله نکنید، چون موقعیت‌های بیشتری رو بهتری در انتظار شما هست. دنیا برای هیچ کس به آخر نمیرسه و اگر چیزی در تقدیر شما نوشته شده باشه حتما نصیبتون میشه و به اون مورد خاص خواهید رسید و کسی نمیتونه اون مورد خاص رو از شما سلب بکنه. خوددار باشید، خودخوری و لجبازی نکنید، بد اخلاقی و تندخویی رو از خودتون دور بکنید، چون با این بد اخلاقی و تندخویی اطرافیانتون از شما فاصله میگیرن. شما با کوچکترین کاری، با کوچکترین نظر مخالفی قهر میکنید، تحمل ندارید، ناراحت میشید. گاهی وقتها
بی منطق میشید. سعی بکنید قدری روی درون خودتون کار بکنید و این خصلت‌ها رو از خودتون دور بکنید. در آخر هم حضرت حافظ داره بهتون توصیه میکنه که برای انجام دادن کاری، حالا این کار یک فعالیت اقتصادی هست یا یک رابطه احساسی هست، خیلی به شریک کاریتون یا شریک احساسیتون پیله نکنید. اون شخص مورد نظرتون رو در تنگنا قرار ندید، چون ممکنه دست به یک کاری بزنه که به ضرر شما تموم بشه و تمام رشته ها پنبه بشه. اجازه بدید سر فرصت این اتفاق بیفته. همونطور که گفتم خیلی عجله نکنید، شخص مورد نظر رو در تنگنا و فشار قرار ندید. اجازه بدید ایشون هم خوب فکر بکنه و بعد تصمیم بگیره که اینطوری برای هر دو طرف سودمند هست. اگر شخصی یا چیزی مفقود شده، بدونید که سالم به خونه برمیگرده و اگر هم برای خرید و فروش نیت کردید، باید بگم هم خرید هم فروش براتون سودآوره و منفعت داره. دوستان عزیزم، خیلی ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.